سلام دوستان، امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. اولین اسکاچی که تو سال 1401 دارم میگفتم درست گفتم. لطفا اول پست رو لایک بزنید و حتما برام کامنت بنویسید. خوشحال میشم نظراتتون رو بدونم و برام مهمه که بدونم چی دوست دارید آموزش داشته باشم. اسکاچ رو بهتره با کانوای سوزنی که این کانوا هستش، حالا مارکش فرقی نمیکنه، و قلاب 3 میلیمتر ببافید. اگه با قلاب کوچکتر ببافید سفت در میاد. یه دونم با کانوای ایرانی میامی بافتم. حالا بعداً پست بعدی میبینیم که با این میخوام چی ببافم. پس یکی دیگه با همین کانوا میبافم که بهتر دیده بشه. اما شما برای اسکاچ با کانوای سوزنی ببافید. اگر خواستید دستگیره ببافید میتونید از همین کانوا استفاده بفرمایید و مدلی که من میخوام ببافم. برای بافت حلقه ابتدایی برای اسکاچ بهتره که از زنجیره استفاده کنیم تا حلقه جادویی، چون که حلقه جادویی امکان شکافتنش هستش. گره اولیه رو میزنیم، 5 تا زنجیره میزنیم، 2 3 4 5. میایم روی زنجیره اول قلاب رو وارد میکنیم. ببینید الان 2 تا نخ روی قلاب داریم. یه نخ میگیریم و از هر دو حلقه ردش میکنیم. به این میگیم بست، چلال یا پای ناوری. روش اولمون رو یک زنجیره میزنیم. بافتمون زنجیره و پای کوتاه هستش. این اضافه نخ رو هم نگه میداریم کنار حلقه. داخل حلقه یک پایه کوتاه میبافیم. یک زنجیره میزنیم، دوباره یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره که این 2 زنجیره برای گوشه هستش. خب یک زل رو بافتیم، میریم مابقی. 3 بار دیگه باید ببافیم. پای کوتاه یک زنجیره، پای کوتاه 2 تا زنجیره. سومین سمت پای کوتاه یک زنجیره، پای کوتاه 2 تا زنجیره. یک کمی میکشیم به سمت راست که جا باز بشه و زل آخر رو میبافیم. یک پای کوتاه یک زنجیره، یک پای کوتاه 2 تا زنجیره. و اینجا دیگه باید رنگ دوم رو گره بزنیم. رنگ سفید رو گره میزنم. بعد از اینکه رنگ دوم رو گره زدیم میکشیمش میاریم تا سر قلاب. 2 تا زنجیره اینجا زده بودیم، یک زنجیرش رو میشکافیم یا از اول فقط به گوشه ها که رسیدیم یک زنجیره میزنیم. میایم میریم این قسمت سر اولین پای کوتاه، به زنجیره کاری نداریم. یه نخ بیرون میکشیم. این نخ رو نمی بافیم. ببینید من نه بست بافتمش نه پای کوتاه. با رنگ بعدی یه نخ روی قلاب میگیریم و این 2 تا حلقه رو که داریم یکی میکنیم. این کار رو انجام میدیم به این خاطر که باز هم همون جایی که بودیم بافتمون شروع میشه، یعنی همین این خط وسط در میایم و بافت تمیزی خواهیم داشت. یک زنجیره میزنیم داخل همین فضا که ایجاد شد. یک پایه کوتاه میبافیم و باز همون بافت ادامه پیدا میکنه. یک زنجیره، پایه کوتاه رو رد میکنیم. داخل فضای زنجیره‌ای رج قبل یک پایه کوتاه میبافیم. یک زنجیره میزنیم به گوشه که رسیدیم، یک پایه کوتاه 2 تا زنجیره. خب یک زل رو بافتم، دوباره تکرار میشه داخل همین فضا، یعنی به گوشه که میرسیم پایه کوتاه 2 تا زنجیره، پایه کوتاه میشه. یک پایه کوتاه، یک زنجیره داخل فضای زنجیره بعدی، پایه کوتاه، دوباره یک زنجیره، فضای گوشه، پایه کوتاه 2 زنجیره و از همینجا تکرار بعدی شروع میشه که میشه پایه کوتاه داخل همون فضا، یک زنجیره، پای کوتاه داخل فضای بعدی، پای کوتاه داخل فضای گوشه، پای کوتاه 2 زنجیره و ضلع 4 رو پای کوتاه داخل همون فضا، یک زنجیره، پای کوتاه داخل فضای زنجیره بعدی، یک زنجیره و در آخر پایه کوتاه. خب ببینید الان اینجا رسیدم انتهای رنج، یک زنجیره میزنم، زنجیره دوم رو نمیزنم، میرم سر پایه کوتاه، یه نخ بیرون میکشم و حالا رنگ رو عوض میکنم. این رنگ رو از رج قبلی آوردم بالا، یکی میشه. زنجیره میزنم داخل همین فضا، پای کوتاه میبافم. یک زنجیره، پای کوتاه رد میشه داخل فضای بعدی، پای کوتاه. نیازی نیست نخ رو راه بیاریم چون که دوباره برمیگردیم همونجا ازش استفاده میکنیم. زنجیره داخل فضای بعدی، پای کوتاه، زنجیره به گوشه که رسیدیم،
پای کوتاه 2 تا زنجیره و دوباره همین باف تکرار میشه. داخل این فضا پای کوتاه زنجیره، داخل فضای زنجیره بعدی پای کوتاه زنجیره، باز داخل فضای بعدی پای کوتاه زنجیره. به فضای گوشه که رسیدیم پای کوتاه میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم و تکرارمون. ما فقط روی فضاهای زنجیره‌ای داریم میبافیم، به پایه ها کار نداریم. فقط روی گوشه ها 2 تا زنجیره داره، بقیه ما بینشون 1 زنجیره هست. اینجا که رسیدیم الان 2 تا زنجیره زدم، پای کوتاه رو بافتم، دوباره زنجیره، پای کوتاه زنجیره، پایه کوتاه. پایه ها رد میشن، رسیدم به انتها، پای کوتاه رو میبافم، 1 زنجیره میزنم، میرم سر پای کوتاه، یه نخ بیرون میکشم، نمیبافم، رنگ رو عوض میکنم، حالا نخ میگیرم مثل پای کوتاه میبافمش، زنجیره میزنم و رژه بعدی. یه پای کوتاه همینجا بافتم، زنجیره زدم، پایه بعدی رد شد و ادامه. پای کوتاه زنجیره، پای کوتاه زنجیره و رسیدم به گوشه که باید 2 تا زنجیره بزنیم. به همین ترتیب دیگه ادامه میدیم، رنگ عوض میشه تا برسیم به سایز دلخواه. من حدودا 12 سانت بافتم، البته کمتر از 12 سانت، با رج آخر شد 12 سانت. میبافم تا برسم به رج آخر، میگم که بعد اونجا چیکار کنیم. تا اندازه دلخواه بافتم. حالا اگه بخوایم برای این مدل داشته باشیم که من میخوام این تکه موتیف هایی رو که بافتم تبدیلش کنم به یه لیف، و یه نکته دیگه شما میتونید از این موتیف برای رو تختی، پتو، لباس و خیلی کلا مثل موتیف میمونه دیگه، این مدل ها استفاده کنید. انتهای رج رو ما 2 تا زنجیره میزنیم، میایم سر پایه اول، پایه کوتاه اول بستمون رو میزنیم، به این صورت 1 زنجیره میزنیم، نخ رو قطع میکنیم. خب برای اولیش. دومی رو که میخوایم ببافیم مثل اینجا قطع نمی کنیم، کار داریم. این نکته رو داشته باشید برای پست بعدی، آموزش بعدی که میخوایم لیف رو ببافیم. حالا برای اسکاچ باز 2 تا زنجیره میزنیم انتهای رجمون و میایم سر اولین پای کوتاه بست رو میزنیم، 1 زنجیره میزنیم، سر همین پای کوتاه 1 پایه کوتاه میبافیم، داخل فضای زنجیره پای کوتاه، روی پای کوتاه، پای کوتاه، همینطور ادامه میدیم تا برسیم به گوشه فضای 2 زنجیره‌ای. تا انتها بافتم داخل فضای زنجیره 1 پای کوتاه، سر پای کوتاه هم پای کوتاه میبافیم. به فضای 2 زنجیره‌ای که میرسیم، اینجا همیشه میومدیم 1 پای کوتاه، 2 زنجیره 1 پای کوتاه میبافتیم. این دفعه 3 تا پایه کوتاه میبافیم و برمیگردیم روی پای کوتاه میبافیم، دوباره روی زنجیره پای کوتاه، روی پای کوتاه، پای کوتاه، همینو ادامه میدیم تا برسیم به فضای 2 زنجیره‌ای. دوباره اونجا 3 تا پای کوتاه میبافیم و دور میزنیم تا برسیم به این آخرین فضا. اینجا هم 3 تا پای کوتاه میبافیم و دیگه بست میزنیم به سر اولین پای کوتاهی که بافتیم رو زنجیره میزنیم، نخمون رو قطع میکنیم، به این صورت در میاد. بریم پست بعدی با هم لیفش رو ببافیم.